الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین خیرها رو آرزو میکنم. و اما موضوعی که امروز در صدد اون هستیم بسیار موضوع مهمی است، در صلب ایمان یا در رأس اموری است که بهش توصیه شده است. پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند که داخل بهشت نمیشوید تا زمانی که همدیگر رو دوست داشته باشید. و در حدیث قدسی اومده که وجبت محبتی للمتحابین فیه، محبت خداوند برای کسی است که همدیگر رو به خاطر خدا دوست دارند. و در روایات و نصوص دینی به مراتب بحث دوست داشتن همدیگر یا الفت و انس به همدیگه گرفتن یا اینکه تعاطف و رحمت و محبت و مودت بین انسانها آیات زیاد و احادیث فراوانی وجود داره. و یکی از مهمترین ویژگی هایی که یا یکی از مهمترین مسائلی که در بحث ازدواج اومده این است که جعل بینکم مودتا و رحمه. خداوند است که این مودت و رحمت رو بین زن و شوهر قرار داده است و توصیه فرموده است به این که این مودت و رحمت رعایت بشود و در مقابلش اجر دریافت می شود. بحث امروز ما در مورد محبت کردن و محبت دیدن و جلب محبت همدیگه هست و امور دیگری که همراه و هم معنای با همین موضوع هست که به الفاظ مختلف به عبارات مختلف و متنوع در قرآن و سنت اومده که خود دلیل بر این هست که این موضوع دارای اهمیت ویژه‌ای هست. مهمان گرامی برنامه جناب شیخ ابراهیم کیانی هستند. عرض سلام دارم خدمت. سلام و رحمت و برکات الله بر شما و همچنین بر بینندگان عزیز و گرامی. امیدوارم که در این بحث نکات مفید و ارزنده‌ای ارائه بشه. بحث محبت بحثی غیر از این که بحث دین هست و دین به اون توصیه کرده، یک موضوعیه که شاید هیچ کسی غافل نباشه از اینکه چقدر یا نیاز بهش داره یا چقدر مهم هست برای تداوم یک جامعه سالم و رشد افراد و رشد خانواده ها. هر وقتی که این محبت برداشته بشه در بین انسان ها و جای اون رو کینه و کدورت و حقد و حسد و بقیه امور دیگری که مخالف این هست میگیرد، اون جامعه‌ای خواهد بود که حتما ویران هست قبل از اینکه دیگران بیان اون رو ویران کنن، از داخل داغون شده است. و هر خانواده‌ای هم که در بین زن و شوهر افراد خانواده محبت و مودت و رحمت وجود نداشته باشد، باز هم خانواده‌ای هست که در ظاهرش خانواده هست اما در داخل پوکیده است. میخوایم در بحث این که مودت و اولا محبت کردن، محبت دیدن به عبارت عربی اون تودد و الفت و انس به چه معنای اومده و چگونه بحث میشه در دین. بسم الله الرحمن الرحیم. در رابطه با اهمیت تودد و جلب محبت مقدمه بسیار جالبی ارائه فرمودید که به گستره همه زندگی انسان هست، چه در بحث فردی و چه در بحث اجتماعی، در جامعه، در محیط کار، در خانواده، چون انسان موجودی است اجتماعی و فارغ از نیازها و فعالیت‌های اجتماعی نیست. بر این اساس تودد و جلب محبت و وجود مهر و محبت در میان افراد جامعه که هسته‌های اصلی تشکیل دهنده جامعه هستند، جامعه رو به هم پیوسته میکنه. مثل یک بافت هر مادی که باشه از مجموعی از اجزا و جزئیات تشکیل دهنده شکل گرفته. جامعه هم از افراد جامعه بشری و از یکایک انسان‌ها شکل گرفته. چیزی که این جامعه رو به هم پیوسته میکنه وجود همین مهر و محبت و تعاطف و تراحم و تودد و انس و الفت و محبت هست. در واژه‌ها و همچنین مصطلحات شرعی و زبان عربی کلماتی در این باره وارد شده که هرچند از نظر معنا یکی هست در کلیتش و یکسویی و همبستگی مبتنی بر مهر و محبت در میان افراد رو میرسونه، اما یک سری جزئیاتی در
کلیت اون وجود داره و این تفاوت معنا رو اضافه میکنه، که این همون تفاوت معنا رو اضافه میکنه که در واقع نوع کاربردی که این محبت و الفت داره که چگونگی اون و کیفیت اون چطور هست. تودد مبتنی بر محبتی هست که درش وسیله و سببی برای پیدایش و ایجاد محبت وجود داره، ایجاد انس و الفت، و مبتنی بر یک میل درونی هست، اما محبت یک مقداری فراتر از تودد هست که علاوه بر میل درونی یک جور پایه‌های محکم و استواری هم داره و تراحم ضمن که جلب محبت هست اعطای اون به دیگران هم هست، یعنی جنبه دو طرفه پیدا میکنه، یک جور بدبستانی مبتنی بر مهر و محبت، مثل تعاطف که همبستگی توأم با کمک و یاری به دیگران هست. همه این واژه‌ها، همه این مصطلحات در نصوص شرعی هم وارد شده، غیر از این که این معنایی که گفتیم. کلمه تعاطف رو مطرح کردی. کلمه تعاطف در لغت هم بگیم عطف، این عطف بر اون چه ارتباطی بین این دوتا وجود داره؟ به خاطر اینکه شامل هست، چیزی رو در بر میگیره. در زبان عربی میگن که یعطف ثوبه او ثوبه یعطفه، چون لباس فرد رو در بر میگیره. تعاطف یک نتایج شامل و فراگیری داره که همبستگی جامعه و یک سری ارتباطات مبتنی بر مهر و محبت رو میرسونه. مسئله تودد یا ود داشتن یا همونطوری که جعل بینکم مودتا و رحمه، این مودت کردن، آیا معنیش همون محبته یا اینکه راهی برای رسیدن به محبته؟ این مبتنی بر سبب هست. مهر و محبتی هست که موجب ایجاد انس و الفت میشه و مقدمه‌ای هست برای یک محبت و انس و الفتی که فراگیر و ظاهر و نمایان هست و در عین حال نتایج و پیامدهای زیادی هم داره. در مقدمه فرمودید، به همین آیه قرآنی هم اشاره داشتید، و من آیاتی ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا الیها و جعل بینکم مودت و رحمه. ما می‌بینیم که هم مودت رو آورده و هم رحمت رو در این آیه آورده. مفسرین میگن در آیاتی از قرآن کریم که کلماتی به ظاهر هم معنا ذکر میشه ولی در کنار هم میاد، تباین معنوی داره، یعنی یک سری جزئیاتی در معنا متفاوت از هم میشه، متباین از هم میشه. مودت انس و الفتی هست که به موجب اون مهرورزی، محبت، عشق و علاقه نتیجه بخش در رابطه با وفاداری و امثال اینها رو در بین زن و شوهر ایجاد میکنه. یک همبستگی خانوادگی و اجتماعی، نظام خانوادگی در اون جای معنا و مفهوم پیدا میکنه که درش مودت باشه، درش محبت باشه، درش انس و الفت باشه، که همین مبتنی بر یک سری از اسباب هست. یعنی زن جایگاه خودش رو بدونه، حق و حقوق خودش رو داشته باشه، وظایف خودش رو بدونه و به وظایف خودش عمل بکنه، و همچنین مرد و هر یک از اعضای خانواده با این چنین روی کردی که مبتنی بر مهر و محبت هست هم وظیفه شناس باشن و هم در ارائه مهر و محبت به دیگر شرکای زندگی خودشون، زن و شوهر باشند، فرزندان باشند، والدین باشند، دریغ نکنند از انجام وظیفه نسبت اونها. لذا ود و تودد فراهم میکنه اسباب لازم برای ایجاد انس و الفت و محبت در خانواده و به هم پیوستگی و همبستگی در نظام خانوادگی. میشه از این آیه این رو فهمید که آیا اصلا بذار به صورت سوال مطرح کنم، آیا مقصود از این آیه و جعل بینکم مودتا و رحمه حکایت از یک قانون الهی داره که به خودی خود ایجاد میشه، یا حکایت از این داره که باید شما برای رسیدن به این تلاش کنید؟ گویا اینکه یکی از اهدافی که زن و شوهر به دنبالش باشن ایجاد اون مودت و رحمت هست، نه اینکه فقط همین که عقدش کردید اتوماتیک این دیگه ایجاد شده باشه، بله مودت و رحمت وجود داشته باشه. کدوم یکی از این؟ آیا همین که زن و شوهری عقد کردن و زن و شوهر شرعی و قانونی شدن دیگه مودت و رحمت رو خداوند بینشون قرار داده، یا اینکه نه باید برای ایجادش تلاش کرد و برای موندنش هم اسباب رو فراهم کرد؟ دقیقاً ما اگر به
حکمتی که در این آیه بیان میشه هرچند جنبه خبری داره و جعل بینکم مودة و رحمت دقت بکنیم و در این حال معنای ود رو مورد توجه قرار بدیم که تودد باید ایجاد بشه. در این حال نگاه واقع بینانه به زندگی داشته باشیم، یعنی دوست داشتن و محبت، ابراز محبت کردن صرفاً زبانی نیست. معنا نداره که کسی گرچه خود ابراز محبت یکی از اسباب تودد هست اما همش نیست، یک امر زبانی صرفاً نیست. تودد یک رویکردی است که در نتیجه عمل به اسباب و زمینه‌های لازم برای تحقق این امر معنا و مفهوم پیدا می‌کنه. در نظام خانوادگی همین گونه است. اگر به عنوان مثال در حدیث میاد رسول خدا صلی الله علیه و سلم ابراز تعجب و شگفتی می‌کنند از اون مردی که همسر خودش رو کتک میزنه و بعد اون ارتباط زناشویی رو با او داره که در واقع صرفاً یک بعد پاسخگویی به غریزه نیست. در زندگی زناشویی ارتباط بین زن و شوهر فراتر از اون جنبه غریزی هست که در همه انسان‌ها وجود داره. درش محبت هست، درش عشق هست، درش علاقه هست، درش وفاداری هست، درش محبت عمیقی هست که انسان رو در رابطه با این نوع ارتباط متفاوت میکنه از سایر حیوانات و بر این اساس ود و توددی که در نظام خانوادگی مطرح میشه مبتنی بر وظیفه است. یعنی تکلیف زن و شوهر این است. گرچه خداوند در این میدان خیلی کمک میکنه، همین که گاهن به مجرد یک عقدی هم که بسته میشه نوعی محبت و گرایش زیادی بین این دو نفر ایجاد میشه، ولی این هم نیاز به صیانت داره، نگهداری این هم نیاز به تقویت و رشد داره. محبت هم مثل بقیه همه روابط انسانی دیگه باید رشد داده بشه و الا اگر هر چیزی رو در وجود انسان اهمال کردی، کنارش گذاشتی، حتما ضعیف میشه. مثل همون عضلات بدنی که اگه کسی ورزش میکنه، تمرین میکنه، تقویت میشه، بقیه روابط انسانی، بقیه مسائل یا حتی اموری که برمیگرده به عاطفه و احساسات عاطفی انسان اگر رشد داده نشه از بین خواهد رفت. به خاطر همین خیلی مواقع است میبینیم در یک خانواده‌ای افراد اون خانواده همشون خیلی محبت میکنن و اظهار محبت از در رفتارشون، در برخودشون. یه خانواده دیگه میبینی نه، برعکس اینه، خیلی در روابطشون تندی، خشونت و عصبیت وجود داره. علتش هم این هست که اون جانب خوب رو رشد ندادن و در روابطشون اون جانب بد بوده، هیچ وقت تعدیلش نکردن و تقویتش کردن جای تعویض کردن. به همین خاطر هم هست که موضوعاتی از این قبیل مثل ود و تودد و انس و الفت در خانواده، در جامعه مبتنی بر اسباب هست. یعنی یه سری اسباب و زمینه‌ها برای تقویتش، حتی برای شکل گیریش وجود داره. مثل نظام خانوادگی تا شکل نگیری این علاقه و این نوع ارتباط و این نوع محبت و این نوع از عطوفت معنا نداره. در این حال یه سری اسبابی هست برای تقویت این، اونطوری که اسبابی هم هست که این موضوع رو تضعیف میکنه که مثال جالبی شما در این زمینه زدید. لذا اگر ما به اسباب شکلگیری و همچنین تقویت این رویکرد خوب در فرد و جامعه توجه بکنیم، این خودش مبتنی بر یک سری از اسباب مهم و ارزشمندی هست که در چارچوب مسائل اخلاقی و ارزش‌های اخلاقی و مکارم اخلاقی در نصوص شرعی مورد تاکید قرار گرفته. یک میان برنامه می‌بینیم برمیگردیم خدمت شما. با ما بمونید، میان برنامه رو می‌بینیم برمیگردیم. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. امروز در مورد محبت بحث میکنیم و جلب محبت کردن و محبت کردن به دیگران و این رو به عنوان یکی از اهداف مهم قرار دادن در زندگی، چه در زندگی خانوادگی، زندگی فردی و اجتماعیمون. ما باید به همدیگر محبت کنیم و خداوند و پیامبر به این موضوع دستور داده‌اند. امکان ندارد در جامعه‌ای که قرار هست بر اساس محبت و برادری بنا نهاده بشود بدون عنصر محبت کردن و محبت دیدن و هر وسیله دیگری که این محبت رو ایجاد میکنه، برادری امکان نداره محقق بشه، در حالی که خداوند دستور داده به برادری. خیلی مصطلحات متنوع مختلفی همونطوری که اشاره کردید وجود داره، در حالی که بعضی دین اسلام رو به دین خشونت نام میبرند.
حجم آیات و احادیثی که هست در بحث محبت کردن، در بحث رحمت، در بحث تعاطف، در بحث الفت و الف بین قلوبکم و آیات بسیار زیاد دیگری که در این باب وجود داره. این رو چگونه میتونیم، یعنی توجیه یا تفهیم این موضوع چگونه خواهد بود؟ ببین، نگاه درست به دین کمک میکنه که انسان رویکرد دینی درستی داشته باشه و نگاه ناقص و یا برداشت ناقص و یا غلط و نادرست از دین چهره بدی از دین به تصویر میکشه، ولو اینکه فرد در زمره اهل ایمان معرفی بشه یا شناخته بشه یا اینچنین نگاهی بهش وجود داشته باشه. موضوع مثلا همین ود فراتر از نظام خانوادگیه، به گستره کل جامعه هست. الله متعال در سوره مبارکه مریم می‌فرماید ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. کسانی که ایمان آوردند و عمل صالح و شایسته انجام دادند، الله متعال برای اونها ود قرار میده. توضیح خواهم داد که این ود که الله متعال براشون قرار میده چیه. ولی نکته‌ای که میخوام در اهمیت این مطلب برای تفهیم جایگاه ود و مهر و انس و الفت و محبت در جامعه بهش اشاره داشته باشم، دو شرط اساسی هست که در این آیه ذکر شده. ان الذين آمنوا و عملوا الصالحات. ما در تعریف ایمان میگیم اقرار به زبان هست، اعتقاد قلبی هست و عمل به اعضا و جوارح. متاسفانه یکی از اشکالاتی که با نقص در فهم دین همراه بوده یا بر اساس نقص در فهم دین بوده، برداشت غلط و نادرست از تعریف ایمان بوده. ما فکر کردیم که ایمان صرفاً یک سری از ظواهر عبادی است. قطعاً این گونه است، اما فقط نیست. اخلاق در اسلام از چه جایگاهی برخوردار است؟ رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین فرمودند ان اکمل المؤمنین ایمانا احاسنهم اخلاقا. کاملترین مؤمنین در ایمان اون کسایی هستند که اخلاقشون بهتر باشه. خیرکم خیرکم لاهله و انا خیرکم لاهلی. بهترین شما اون کسی هست که برای خانواده‌اش بهترین رفتار رو در رابطه با اونها داشته باشه و الگوی عملی هم شخص رسول خدا صلی الله علیه و آله و هستند، همراه با مهر و محبت و عاطفه و تعاطف و تعاطف و دلبستگی آگاهانه. این ود، این محبت اگر درست معرفی بشه، مبتنی بر فهم صحیح از ایمان، از اسلام، از قرآن، از سنت باشه، این خشونت ها نخواهد بود. رسول خدا صلی الله اصلا طبیعت خود واژه تودد همین رو میرسونه، فراهم کردن اسباب انس و الفت. دعوت رسول خدا صلی الله علیه و سلم با کمال خودش، چون وحی هست دیگه. الله متعال می‌فرماید ولو كنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک. طبیعت ما انسان‌ها اینه که درشت‌خویی و ترشرویی رو بر نمیتابیم. برای انسان سخت هست. برای ایجاد یک جامعه متعاطف و به هم پیوسته و همبسته و دلبسته یکدیگر که درش کمک و یاری و تعاون با یکدیگر هست، خوشرویی و خوش اخلاقی شرطه. چرا رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در سرزمین حجاز تونستن بین مردمانی که فرهنگ‌های متفاوتی داشتن، میان مهاجرین و انصار دو فرهنگ متفاوت تقریبا داشتن، و کسانی که مهاجرینی از مناطق دیگر بودند، اصحاب یمنی رسول خدا صلی الله علیه و سلم، اصحاب ایرانی رسول خدا صلی الله علیه و سلم، اصحاب رومی رسول خدا صلی الله علیه و سلم، در میان اینها انس و الفت و محبت ایجاد کردند که نتیجه اون اخلاق و منش و رویه درست و اخلاق مداری بود که در جامعه نهادینه کردند. لذا توجه به این نکته برای مسلمان که اخلاق جدای از ایمان نیست و شرط ایمان هست و از جمله مهمترین اسباب انس و الفت و محبت در جامعه اخلاق مداری است و همچنین تودد و تعاطف و همبستگی و مواردی از این دست، انسان مسلمان با نگاهی عملی و واقع بینانه به این نصوص هست که میتونه این تفهیم عملی رو داشته باشه. این که اسلام دین محبت هست، دین دوستی هست، دین برادری هست، حتی نه تنها این بلکه یحبهم و یحبونه، به حتی بین یکی از رمزهای، یکی از شعارهای اصلی اینه که مسلمانان خدا رو دوست دارن، خدا اونا رو دوست داره، پیامبر رو دوست دارن، پیامبر اونا رو دوست داره. حتی پیامبر در مورد بعضی صحابه که مستحق حدود شرعی شده‌اند، وقتی میبینه کسی به اون فوش میده، بد میگه،
میگه بعد بهش نگید. چرا؟ انه یحب الله و رسوله. مشروب خورده دارن احکام شرعی برش جاری میشه، ولی میگه خدا و رسول رو دوست داره. بحث دوست داشتنه، گرچه ملتزم نشده به قانون خدا و رسول، رفته خلاف کرده، گناه کرده، ولی محبت مثل اینکه یک اصل مهمیه که اگر انسان حتی به خاطر هر علت دیگری مرتکب خلافی هم شد، اون محبت همچنان سر جای خودش باقیه و سر جای خودش باید بمونه و به عنوان یک اصل قرار داده میشه. به همین خاطر هست که ما بحث محبت رو در پیوند مستقیم با عقیده میبینیم، با عقیده توحیدی. مؤمنان دوستان یکدیگر هستند. این نکته ای نیست که من بگم، این فرموده الله متعال در قرآن کریم هست که مردان و زنان مؤمن، یعنی جامعه ایمانی و اسلامی، بگونه است که مهر و محبت اینها و دوستی اونها با یکدیگر هست و نباید این در حدود شعار بمونه، بلکه باید حتما برای نگهداری و حفظ و رشدش کار کرد. دقیقاً، چون اسلام فقط عقیده نیست، عقیده و عمل و منهج و روش درست زندگی کردن هست و این موضوع حب و حتی بغض به خاطر الله. چون ما در رابطه با همین محبت، در رابطه با همین دوستی، در رابطه با همین بحث عطوفت، ود و تودد و امثال اینها دو گونه داریم. نوعی که محبوب و ستوده شده هست، الله متعال بهش دستور داده، و نوعی که مذموم هست. نوعی که الله بهش دستور داده در میان مؤمنان هست، اما بر اساس همون شرط ایمانی انسان مسلمان کفر و کفار رو دوست نداره، شرک و مشرکین رو دوست نداره و ما در نصوص صریح قرآنی از جمله در سوره مبارکه مائده بحث ولایت و دوستی برای الله، برای رسول و برای مؤمنین رو میبینیم. من میخواستم به این نکته برسم که اگر وقتی که چیزی تبدیل شد به شعار، خیلی مواقع میبینیم، حالا در خیلی جاها وجود داره، در سر رأس یک مجلسی مینویسند با پلاکارت خیلی بزرگ، مینویسند و امرهم شورا بینهم، در حالی که هیچ شورایی نیست. در جای دیگه مینویسند انما المؤمنون اخوه، کنفرانس بزرگ میگیرن، یک تجمعی میگیرن، شیرینی هم میخورن، ولی در همون جا اساس و پایه های بغض و اساس و پایه های کینه و حقد ریخته میشود. اینه که گرچه خدا آن دستور داده، گرچه همه ما میگیم انما المؤمنون اخوه، ولی تلاشی برای ایجاد این نمیشه. گویی اینکه این تبدیل شده به یک شعار. و اسلام هم شعارگرایی نیست و شعار دادن نیست، تشریفاتی نیست. مثلا رویکردهایی که وظیفه مسلمان هاست و قوانین و احکامی که برای مسلمان هاست در جاهایی بر غیر مسلمان ها تحمیل میشه. در صورتی که الله متعال حکمی بزرگتر در بحث توحید به این انسان داده که او رو قبول نکرده، اون قانون رو قبول نکرده، حالا ما بیایم در بحث جزئیات و در نگاه فقهی بخوایم مسئله ای رو بر کسی تحمیل بکنیم. نگاه تشریفاتی ما به دین یک تکلف و تصنع در نگاه به مفاهیم دینی ما رو به اینجا رسونده. وگرنه اگر ما به این نکته توجه داشته باشیم که دین یعنی قانون الله برای درست زندگی کردن در دنیا و در نتیجه رسیدن به سعادت اخروی، این موضوع برای ما حل میشه. انسان با قلبی که به اندازه مشت بسته او هست، در این قلب باید محبت الله باشه، در این قلب باید محبت دوستان الله باشه و اگر بغضی هست به خاطر زشتی و پلشتی و ناپسند بودن کفر و مواردی است که الله بهش اجازه داده و نباید این قلب جای حقد و کینه باشه. چرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم خبر دادن از این که الله متعال اون مؤمنی رو که آسانگیر باشه، به دیگران نزدیک باشه، نرمخو باشه، خوشرفتار باشه، او رو بر آتش دوزخ یا آتش دوزخ رو بر او حرام کرده. به خاطر که اینها مرتبط با ایمان هست، جلوه های ایمان هست. ما ارتباط این موضوع محبت با ایمان و عقیده رو در اینجا میبینیم که اگر شروط 7 گانه یا 8 گانه کلمه توحید، کلمه لا اله الا الله رو مورد توجه قرار بدیم، یکی از اونها محبت هست. محبت با احکام الهی، محبت با دوستان الله متعال، محبت با اولیاء الله. گاهی اوقات تصور میشه که خود تودد یک معنایی داریم که ما اسباب محبت الهی رو برای خودمون جذب و جلب بکنیم. گاهی اوقات تصور از معنا و مفهوم ولی خدا اینه که یک کار خارق العاده انجام بده. مثلا میگن در آسمان بپره،
مثلا فلان کار خارق العاده رو انجام بده. در نصوص دینی اصلا چنین معنایی نیست. در نصوص دینی آیات 62 و 63 سوره مبارکه یونس الله متعال فرمود الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. دوستان الهی بر اونها نه ترسی هست و نه اندوهی. کسایی که در تو آسمون میپرن، کار خارق العاده انجام میدن، روی آب راه میرن. خیر، الذین آمنوا، کسانی که ایمان آوردند، و کانوا یتقون، به دنبال این ایمان پیوسته تقوا پیشه کردند. و ما محبت الهی رو میخوایم از محبت الله برخوردار بشیم و یکی از شروط هشتگانه کلمه توحید رو محقق بکنیم، همین بحث محبت هست. و مفاهیم این چنینی رو ما کمتر مورد توجه قرار دادیم، در صورتی که اگر فهم توحید، فهم قرآن، فهم سنت درست و مبتنی بر همین نصوص دینی باشه، بحث محبت، بحث مهرورزی و امثال اینها واقعا حل شده هست. یعنی چون با واقعیت دین و ایمان و عقیده سر و کار داره. اسبابی که موانع از جمله موانع محبت هست، وجود این اسباب اگه برداشته بشه محبت ایجاد میشه. چند سبب وجود داره برای این موضوع؟ هر رفتاری که مانع ایجاد بکنه یا هر رویکردی که مانع ایجاد بکنه در برابر این ایجاد انس و الفت و محبت، یا سببی برای پیدایش حقد و کین و امثال اینها باشه. به یک موردشون اشاره فرمودید. بله، که رسول الله علیه السلام مثل همین فبما رحمت من الله لنت لهم. با نرم خو بودن رسول خدا علیه السلام، اگه نرم خو نباشیم، درشت خو و تند خو بودن مانع ایجاد انس و الفت و محبت است. درست. ولو كنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولك. درشتگویی و درشتخویی، سنگ دل بودن، همه اینها جزء اسباب و موانعی هست که از انس و الفت در جامعه و شکلگیری اون جلوگیری میکنه. بخیل بودن. چرا مرد وقتی که وارد خونه میشه در سنت میاد که سلام بکنه به اهل و خانواده خودش؟ یا رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمان افشوا السلام بینکم، با یک سخن خوب، و قولوا قولا سدیدا، درستگو بودن، سخن خوب گفتن، با لا تحقرن من المعروف شیئا ولو ان تلقى اخاک بوجه طلیق، با گشاده رویی، با تبسم با دیگران معامله کردن. حالا اگر کسی خشونت به خرج بده در رفتار خودش، در گفتار خودش، طبیعتاً اون مهر و محبت ها برداشته میشه. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودن ان الله یعطی بالرفق ما لا یعطی بالعنف. الله متعال به ازا یا به سبب نرمخویی و رفق، نرمی در هر چیزی، در گفتار، در عمل، در رویکرد ظاهری، نتایجی میده که با خشونت نمیده. بسیار متشکرم. یک توقف دیگه میکنیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقفی میکنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز. ما در بحث مودت و محبت و دوستی و الفت و انس داریم صحبت میکنیم که دین اسلام چه جایگاهی رو به اون داده و چگونه به اون نگاه کرده. همونطور که از صحبت‌های ما متوجه شدید و استاد کیانی صحبت کردن، بحث این هست که مودت و رحمت و محبت و همه مفرداتی که مرتبط به این موضوع هست در دین جایگاه بسیار ویژه‌ای دارد، تا جایی که اگر بخوایم دین رو وصف کنیم، یکی از اوصاف مهم دین اسلام دین رحمت، دین مودت، محبت و الف و انس هست. تا جایی که خداوند در قرآن کریم بحث کرده بین دوست داشتن خودش و اینکه بندگانش رو دوست داره، بندگان مؤمن هم باید اون رو دوست داشته باشند. ما در این باب هرچی بگیم باز کم گفتیم. فقط میخوام بریم به سراغ بعضی از این مفردات در قرآن کریم چگونه اومده، ترغیب به دوست داشتن و محبت در قرآن چگونه اومده و مبارزه کردن با هر چیزی که این موضوع رو خدشه‌دار میکنه. دین برنامه عملی زندگی ما انسان هاست. با توجه به این که مسائل اخلاقی جدای از ایمان و عقیده نیست، باید بگیم کل قرآن منشور زندگی هست. در مسائل اخلاقی به رسول خدا صلی الله علیه و سلم گفتن که زنی هست، فلان زن روزها رو روزه میگیره و شبها رو در قیام و تهجد و نماز سپری میکنه، اما همسایه‌هاش رو اذیت میکنه. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند لا خیر فیها. در روایت دیگر میاد هی فی النار.
در این زن خیری نیست. روزها روزه میگیره، شبها رو به تهجد سپری میکنه، اما همسایگان خودش رو هم اذیت میکنه. رسول خدا علیه الصلاه و السلام گفتن خیری در این نیست، این زن دوزخیه. به رسول خدا صلی الله علیه و سلم گفتند که زنی هست که فرایض خودش رو انجام میده، اینطور نیست که روزهای نافله یا نماز شب و تهجدی داشته باشه، چیز اضافی نداره، چیز اضافی نداره، در عین حال به دیگران خوبی میکنه. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند هی فی الجنه. برای اینکه ما دقت بکنیم که در دین چه توصیه‌ای به انس و الفت و محبت شده، همین یک نمونه از فرمایش رسول خدا صلی الله علیه و سلم کافیه. یا تشبیه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم جامعه اسلامی رو به یک پیکر. بر سردر سازمان ملل متحد نوشته شده بنی آدم اعضای یک پیکرند که در آفرینش ز یک گوهرند. این رو ما فارسی زبان ها با افتخار میگیم که شاهکار سعدی شیرازی رحمه الله است، خدا رحمتش بکنه، ولی این شاهکار پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و آله و سلم که ایشون از حدیث پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم گرفته که مثل المؤمنین فی توادهم و تراحمهم و تعاطفهم کمثل البنیان. در روایت دیگر میاد کمثل الجسد الواحد. مثال مؤمنین در مهر و محبت و مهرورزی به یکدیگر و همبستگی با یکدیگر مانند یک جسد هست. و تراحمشون رحم به هم دیگر، رحم به یکدیگر، مهر و محبتی که با یکدیگر دارند، همبستگی و اون و همیاری که نسبت به یکدیگر دارند. مانند یک پیکر هست، مانند یک جسد هست، مانند پیکر یک انسان هست که اگر یک عضوش به درد بیاد دیگر عضوها را نماند قرار، که سایر اعضای بدن، آدم سرش درد میگیره میبینی که بیخواب میشه، کل بدن، یعنی وقتی انسان بیخواب بشه یعنی کلا بیداره دیگه، کل جسد جای بدن درد میکنه، کلا تب میکنه، کل بدن رو میگیره به خاطر اون. و یک واکنشی به درد هست. تب رو میگن واکنش جسم و بدن به یک درد در یک قسمتی ازش هست. جامعه ای که درد دیگران رو درک بکنه همین گونه است. رسول خدا صلی الله علیه و سلم دارن این رو بیان میکنن. لذا ما این نصوص رو داریم. در قرآن کریم دستور داده میشه مؤمنین ممکنه با همدیگر دچار درگیری حتی بشن، ولی الله متعال براش دستور داده. سوره مبارکه حجرات رو که میبینیم مجموعی از آیات اخلاقی است و احکامی که مبتنی بر مسائل اخلاقی است، یعنی بنمایه اون اخلاقه. حتی در شرایط جنگ رسول خدا صلی الله علیه و سلم در شرایط جنگی هم یک سری توصیه‌های دهگانی دارن که واقعا در نوع خودش بی‌نظیر هست. اینو که ما در قرآن کریم داریم لا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی. با کسی دشمنی دارید اما این دشمنی باعث نشه که شما از حد و حدود اخلاقی خارج بشید و این دشمنی که یا جنگی که یا کدورتی که در میان شما و قومی از میان مشرکان وجود داره شما رو بر اون نداره که از حد و حدود عدل و عدالت خارج بشید. خیلی جالبه در بحث بعضی از احکام خداوند اون رو ممنوع کرده، میفرماید که سبب بغض و عداوت بینتون میشه. یا در مورد شیطان میفرماید جعل بینکم که این شیطان ینزغ بینکم، که شیطان بین شما عداوت و دشمنی ایجاد میکنه. و در مورد خمر و میسر هم فرموده که بغض و عداوت ایجاد میکنه. احکام رو آورده حتی در بحث معاملات، بعضی از معاملات رو منع کرده چون باعث کینه و کدورت و دشمنی میشه و این خود دلیل بر این هست که صیانت کردن و نگهداری محبت بین انسان‌ها یکی از اهداف شریعت هست. همین آیه که بهش اشاره داشتید قبلش الله متعال فرمود و قل لعبادی یقولوا التي هی احسن، به بندگان من بگو اون چیز رو بگن که بهترین است، یعنی بهترین سخن رو گفتن. بلافاصله میفرماد ان الشیطان ینزغ بینهم. ببینید رسول خدا علیه الصلاه و السلام گفتن چه بسا انسان کلمه‌ای میگه از روی بی‌پروایی توجه نداره که این حرفی که داره میزنه چه نتیجه‌ای داره، ولی به سبب اون 70 سال در آتش دوزخ گرفتار میشه. نتیجهش چی بوده؟ ایجاد دشمنی کرده، با یک حرف، با یک کلمه جنگ درست کرده.
و شیطان خودش هم فکر کرده چیز مهمی نگفته، خودش هم دقت نداشته، بی‌پروا بوده، فکر کرده که اصلا چیز مهمی نیست. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند که بیشترین چیزی که انسان‌ها رو در آتش می‌اندازه، یعنی به عذاب الهی گرفتار می‌کنه، حصائد و السنتهم هست. اون چیزی که به زبان میگن و پیامدهایی که این سخنشون داره. بر این اساس هست که ما در نصوص دینی نحوه سخن گفتن رو می‌بینیم دستور داده شده که راستگو باشید، درستگو باشید، صادق باشید. مواظب وسوسه های شیطان باشید و دقت بکنید که شیطان شما رو به گفتن سخنانی وادار نکنه که گفتن این سخنان موجب کینه و حقد و دشمنی شما با یکدیگر میشه. و بر همین اساس هست که اشاره داشتید به خمر و میسر و مواردی از این دست که الله متعال اون رو سبب بروز کینه و دشمنی در جامعه معرفی می‌کنه. چرا؟ چون باده نوشی و شرابخوری عقل انسان رو زائل میکنه. حکمت و عقل سلیم حکم میکنه که انسان در جامعه خوب سخن بگه، خوب عمل بکنه و با دیگران تعاملی خوب و سازنده داشته باشه. چون شراب و شرابخوری عقل انسان رو زائل میکنه، انسان در اون لحظه نمیدونه که چیکار میکنه یا چی میگه. این موجب دشمنی میشه. یا قماربازی، چون درش یک معامله و تعامل سازنده نیست، مبتنی بر گونه‌ای از فریب دیگران هست، به این خاطر الله متعال ازش منع کرده. یا حتی الله متعال دستور میده که انسان امانتی الله بهش داده، مال و ثروتی داده، الله متعال دستور داده که گردش این اموال در میان شما باید مبتنی بر معاملات سالم و داد و ستد و تجارتی باشه که الله بهش اجازه داده و نه مبتنی بر رشوه و ارتشای یا گردش مالی ناسالم، اون چیزی که در دنیای امروز بهش گفته میشه پولشویی، چه در میان آحاد جامعه و شهروندان و چه در میان شهروندان و نوع ساختار اقتصادی که وجود داره. الله متعال ازش منع کرده. خیلی عجیب هست. مثلا در حکمت بحث ربا اهل علم میگن که چون باعث میشه کینه و کدورت و بغض انسانها رو نسبت به هم زیاد کنه و همین گونه هم هست، اونه که داره از ضعف دیگران استفاده میکنه، چون اون ضعیفه، چون نداره، به جای اینکه قرض بهش بده پولی رو بهش میده که ربا ازش میگیره و این باعث میشه. یا بعضی از معاملاتی که درش نوعی ابهام وجود داره، چون احتمالاً بعداً منتهی میشه به اختلاف، جلوش گرفته شده. مثلا وجود غرر در بعضی از معاملات، وجود جهالت در بعضی از معاملات، اینها باعث میشه که شرع اینقدر اهتمام ورزیده به اینکه مردم در الفت و محبت بمونند، بسیار بارز از گرچه کمتر به اون پرداخته شده. طولانی ترین آیه قرآن کریم آیه مداینه هست، آیه 281 و 282 سوره مبارکه بقره. درش مجموعی از دستورات مالی در بحث قرض دادن و قرض گرفتن و ثبت کردن و به نگارش درآوردن اون یا گرفتن شاهد بر این موضوع تصریح شده. چرا؟ به خاطر اینکه زندگی ما انسان ها مبتنی بر همین رفتار هاست و قرآن کریم زمینه پیدایش فساد در هر رفتاری رو میگیره، در هر کاری رو میگیره. در معاملات الله متعال دستور به ثبت اون میده. چرا؟ تا فردا کینه‌ای شکل نگیره که فرد اگه من به تو قرض دادم تو کوتاهی کردی. ما حتی به معاملات و احکامی که درباره اون وجود داره اگر نگاهی اخلاقی بر پای نصوص شرعی داشته باشیم، میبینیم که همه در جهت ایجاد همبستگی و انس و الفت در جامعه و پاسخگویی به نیازهای یکدیگر است. چون ما انسان‌ها نمیتونیم از دیگران بی نیاز باشیم. به عنوان مثال من راننده به تولیدات دامدار نیازمندم، دامدار به خدمتی که راننده انجام میده نیاز داره، پزشک به خدمتی که کشاورز یا تولیدی که کشاورز داره نیاز داره و کشاورز به پزشک نیاز داره. جامعه انسانی با تعاریف متفاوتی که از نیازها داره و با وجود نیازهای گوناگون، این رفتار مستلزم یک به هم پیوستگی هست که هر جای این رشته قطع بشه، هر کاری که موجب ایجاد نقص و خلل در این ارتباطات بشه، اسلام ازش منع کرده. به این خاطر هست که ما در احکام مربوط به قماربازی، در احکام مربوط به شرابخواری، در احکام مربوط به معاملات شرعی یک سری قوانینی رو می‌بینیم که در جهت تقویت روابط اجتماعی است تا درش خلل ایجاد نشه. روابط اجتماعی نمیتونه به هم پیوسته، منسجم و درست و در جهت سالمی باشه مگر با مهر
مهر و محبت، حداقل با رعایت و حفظ مصالحی که وجود داره. در یک جامعه ممکنه یک جامعه ایمانی نباشه، ولی در رابطه با برخی از مسائل به یک تفاهم اجتماعی نانوشته رسیدن که نباید به همدیگه دروغ بگن، نباید سر همدیگه کلاه بگذارن. خب این بسیار، حتی در حدیث رسول خدا صلی الله علیه و سلم از صفت و ویژگی به هم پیوستگی عاطفی رومیان و کمک کردن به یکدیگر مدح و ستایش شده. جامعه‌ای که جامعه اسلامی شمرده نمیشد، اما رسول خدا صلی الله علیه و سلم از اون جامعه به عنوان جامعه‌ای که به فقرای خودشون توجه میکنند و نوعی به هم پیوستگی و انسجام اجتماعی درشون وجود داره به خوبی یاد میکنند. این بیانگر این نکته است که در اسلام احکام و دستورات شرعی الهی و قرآنی ابعاد اخلاقی هم داره که در اون به هم پیوستگی جامعه بسیار بسیار حائز اهمیته. این احکام و این باید و نبایدها برای این نیست که انسان دست و پاش بسته بشه و یا دست و بال بسته‌ای داشته باشه، بلکه برای قانونمند کردن انسان و ایجاد انسجام و اون سلفت در جامعه است. 2 دقیقه به پایان برنامه داریم. در این 2 دقیقه میخوام این رو به شکل واضح‌تری توصیه کنیم، ببین که محافظت کردن بر محبت و دوستی و الفت چه جایگاهی در شریعت داره. آیا یک واجب شرعی هست که همه باید تلاش کنن برای این ایجاد محبت، یا نه یک امر مندوبی است هر کی خواست انجام بده یا انجام نده؟ رسول خدا علیه السلام در حدیث فرمودند کسی که نافرمانی بکنه وارد بهشت نمیشه. همه امت من وارد بهشت میشن مگر کسی که ابا بکنه. تعجب کردم، گفتم مگر کسی هست که از ورود به بهشت هم ابا بکنه؟ تصریح کردن به این که کسی که ایمان نیاره و یا از من نافرمانی بکنه. در حدیثی دیگر رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند وارد بهشت نمیشید مگر اینکه یکدیگر رو دوست داشته باشید و برای اینکه یکدیگر رو دوست داشته باشید به یکدیگر هدیه بدید. من میخوام این 2 حدیث رو در کنار هم افشوا السلام بینکم. بله. عبدالله ابن سلام ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم. بله. افشوا السلام بینکم. عبدالله ابن سلام رضی الله عنه میگه وقتی پیامبر صلی الله علیه و سلم وارد مدینه شدن، ایشون یهودی بود، از اهل کتاب بود در یثرب که به پیامبر صلی الله علیه و سلم ایمان آورد. نخستین چیزی که از رسول خدا صلی الله علیه و سلم شنیدم همین بود که اطعموا الطعام، به نیازمندان غذا بدید. افشوا السلام، سلام کردن به یکدیگر رو در جامعه نهادینه بکنید، گسترش بدید. در شب نماز بخونید در حالی که مردم خوابن. تدخل الجنة بسلام. همینی که ما میگیم سلام پیام سلامتی هست، پیام محبت هست، پیام هست به طرف مقابل که از طرف من گزندی به تو نخواهد. بسیار متشکرم از حضورتون جناب شیخ ابراهیم کیانی. بسیار متشکرم از شما بینندگان عزیز. همچنین الفت و محبت و نگه داشتن و محافظت از محبت و دوستی یک امر و یک واجب شرعی هست و هر چیزی که سبب اختلاف و تفرقه و دوری و بغض و کینه می شود نسبت به شیطان. شیطان میگه انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوة والبغضاء فی الخمر والمیسر، و شیطان میخواد بین شما دشمنی بندازه. پس نباید کاری کنیم که همدیگر رو کینه همدیگر رو به دل داشته. مؤمن باید همدیگر رو دوست داشته باشن و نسبت به همدیگر شفقت داشته باشن و این از ویژگی‌های امت اسلام هست. به انتهای برنامه رسیدیم. تا فرصت دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی محمد و علی آله و صحبه اجمعین.